ابتدا یکی از دندان‌ها رو با استفاده از ابزار کویک سلکشن انتخاب میکنم. کلیدهای کنترل J رو میزنم تا توی یک لایه جدید کپی بشه. حالا با کلیدهای کنترل T و ابزار ترانسفورم میتونم این دندان رو جابجا بکنم، اندازه و محلش رو بر اساس نیاز تنظیم و اصلاح بکنم و کلید اینتر رو بزنم. یک لایه جدید ایجاد میکنم، استامپ رو برمیدارم، با نگه داشتن آلت از لثه دندان کناری نمونه میگیرم و با یکی یا چند تا کلیک اون رو روی دندان جدید پیست میکنم. همین کار رو برای سمت مقابل هم انجام میدم. میتونیم برگردیم سراغ لایه مربوط به دندان و با استفاده از ابزار اسماج لبه ها و حاشیه های این دندان رو اصلاح بکنیم یا شکلش رو بر اساس نیازمون کمی تغییر بدیم تا به بهترین نتیجه دست پیدا بکنیم و حالا میتونید قبل و بعد از کاری که انجام دادیم رو ببینیم.